برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. رهبران 7 کشور بزرگ صنعتی جهان از نقض سیستماتیک حقوق بشر در افغانستان ابراز نگرانی کردند. این کشورها همچنان از طالبان می خواهند که به تعهدات خود در امر مبارزه با تروریسم پایبند باشند. گروه 7 تأکید کرده که طالبان باید اطمینان دهند که از خاک افغانستان تهدید متوجه جهان نمی شود و نیز گروه های شورشی فرصت برنامه ریزی و اقدام های تروریستی را نمی یابند. سران 7 کشور صنعتی جهان تصریح می کنند که افغانستان نباید به پناهگاه امنی برای تروریست ها بدل شود. آنان از طالبان می خواهند که به هدف ایجاد دولت فراگیر گام های مهمی را برای مشارکت در گفتگوهای معتبر ملی روی دست بگیرند. ترکیه عصر روز یکشنبه منطقه ای از استان دهوک عراق را به بهانه مبارزه با پکک بمباران کرد. ارتش ترکیه عصر امروز منطقه العمادیه استان دهوک در شمال عراق را هدف حملات هوایی خود قرار داد. ترکیه طی هفته‌های اخیر بارها مناطق مختلف استان دهوک را به بهانه مبارزه با عناصر پکک هدف حملات خود قرار داد. این در حالی است که بغداد این حملات را مصداق نقض حاکمیت و تمامیت ارضی عراق دانسته و خواهان توقف حملات ترکیه شده است. منابع محلی در استان غزنه افغانستان میگویند صبح روز یکشنبه 31 اردیبهشت در اثر انفجار نارنجک در شهرستان دهیک این استان یک کودک 12 ساله جان باخته و یک کودک 10 ساله دیگر زخمی شده است. بر اساس اطلاعات منابع این کودکان نارنجک به جا مانده از جنگ‌های سابق را در نزدیکی خانه‌شان دریافت کرده و سرگرم بازی با آن بودند که انفجار صورت گرفت. گفتنی است که باقی ماندن مواد انفجاری ناشی از جنگ در مناطق دوردست هر از چندگاهی از مردم قربانی می‌گیرد. چندی پیش نیز در اثر یک رویداد مشابه در شهرستان ناور غزنی دو کودک که اعضای یک خانواده بودند جان باختند.